به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل 4، بخش اول. ضریب هوشی مالی شماره 2، حفاظت از پول. حفاظت از پولتان در مقابل شکارچیان مالی امر مهمی است. همانطور که اغلب ما می‌دانیم، جهان پر از افراد سازمان‌هایی است که به دنبال فرصتی برای به چنگ آوردن پول شما هستند. بسیاری از این افراد و سازمان‌ها بسیار باهوش و قدرتمند هستند. اگر آنها باهوشتر از شما باشند یا قدرتی بیش از شما داشته باشند، پول شما را به چنگ خواهند آورد. به همین دلیل ضریب هوش مالی شماره 2 از چنین اهمیتی برخوردار است. معیار ضریب هوش مالی شماره 2 چیست؟ معیار ضریب هوش مالی شماره 1 معمولاً پول کلان است. معیار ضریب هوش مالی شماره 2 درصد هاست. اکنون منظورم را شرح می دهم. در اینجا 3 مثال از 3% متفاوت را می بینید. 1. در آمریکا کسی که سالیانه $100,000 حقوق میگیرد ممکن است 50% از آن را در قالب مالیات‌های ترکیبی همچون فدرال، ایالت و سهم مشارکت در بیمه حکومت مرکزی پرداخت کند. درآمد خالص این فرد پس از کسر مالیات $50,000 است. 2. فرد دیگری از محل سرمایه گذاری خود $100,000 درآمد دارد و بابت آن 15% مالیات می‌دهد. لذا درآمد خالص این فرد پس از کسر مالیات $85,000 است. 3. فرد سومی $100,000 درآمد دارد و بابت آن 0% مالیات می‌دهد. درآمد خالص این فرد پس از کسر مالیات $100,000 است. در مثال‌های فوق کسی که کمترین درصد مالیات را پرداخت می‌کند بالاترین ضریب هوش مالی شماره 2 حفاظت از پول را دارد، زیرا پول کمتری را نصیب شکارچیان مالی می‌کند. در فصول بعدی شرح خواهم داد که چگونه می‌توانید به صورت قانونی پول زیادی به دست آورید و هیچ مالیاتی ندهید. اما فعلا این نگرش ساده را در ذهن داشته باشید. ضریب هوش مالی شماره 2 معیاری است که نشان می‌دهد یک فرد چه درصدی از درآمدش را از چنگال شکارچیان مالی حفاظت می‌کند. خرگوش‌ها، پرندگان و حشرات. درس‌های پدر پولدار در خصوص اهمیت حفاظت از پول در مقابل شکارچیان مالی از وقتی من و پسرش خیلی کم سن و سال بودیم آغاز شد، قبل از اینکه هیچ پولی داشته باشیم. چون ما کم سن و سال بودیم، پدر پولدار برای شرح دادن منظورش از مثال بسیار ساده کشاورزان استفاده می کرد. او می گفت یک کشاورز باید از محصولش در مقابل خرگوش‌ها، پرندگان و حشرات محافظت کند. خرگوش‌ها، پرندگان و حشرات از نظر یک کشاورز دزد هستند. برای من که پسر جوانی بودم این ایده که خرگوش‌ها دزد بودند درس سختی بود. از نظر من خرگوش‌ها موجوداتی زیبا، دوست داشتنی و بی‌ضرر بودند. همینطور پرندگان. در حقیقت من یک طوطی خانگی داشتم و اصلا دوست نداشتم پرنده ای را دزد قلمداد کنم. اما در خصوص حشرات این مفهوم برایم قابل درک بود. می‌دانستم چرا دزد خطاب می‌شود. در خانه باغچه‌ای داشتم و حشرات بسیاری از سبزیجاتم را نابود کرده بودند. پشتیبانان ما. پدر پولدار سعی نداشت در دل ما ترس و وحشت ایجاد کند. او فقط از من و پسرش می‌خواست جهان واقعی را بشناسیم. دلیل اینکه در مثال‌هایش از موجوداتی دوست داشتنی همچون خرگوش‌ها و پرندگان استفاده می‌کرد این بود که به ما بفهماند برخی از بزرگترین دزدان ثروت شخصی ما فقط راهزنان، جنایتکاران و یا قانون شکنان نیستند. او از مثال خرگوش‌ها و پرندگان استفاده می‌کرد چون می‌خواست به ما یادآور شود برخی از عظیم‌ترین شکارچیان مالی افراد و سازمان‌هایی هستند که دوستشان داریم.
به آنها اعتماد داریم یا برایشان احترام قائلیم. افراد یا سازمان‌هایی که فکر می‌کنیم طرفدار و پشتیبان ما هستند، پدر پولدار می‌گفت علت این که افراد بسیاری پشتیبان ما هستند این است که از این جایگاه راحت‌تر می‌توانند به جیبمان دسترسی داشته باشند. یکی از دلایلی که بسیاری از مردم مشکلات مالی دارند این است که دست‌های خیلی زیادی در جیب‌هایشان هستند. پدر پولدار پس از نام بردن خرگوش‌ها، پرندگان و حشرات به عنوان شکارچیان مزرعه فهرستی از شکارچیان مالی جهان واقعی را نام برد که عبارتند از 1. بروکرات‌ها یا کارکنان اداری، 2. بانکداران، 3. کارگزاران یا دلالان، 4. شرکت‌ها، 5. عروس‌ها، خواستگاران، 6. برادرزنها و 7 وکلا. 1. بروکرات‌ها یا کارکنان اداری. همانطور که همه ما می‌دانیم مالیات‌ها بزرگترین هزینه ما را تشکیل می‌دهند. کار اداره مالیات این است که پول شما را بگیرد و آن را به کارمند دولت بدهد تا خرج کند. متاسفانه مشکل اکثر سیاستمداران و صاحب منصبان اداری این است که ید طولانی در پول خرج کردن دارند. بسیاری از کارکنان دولتی نمی‌دانند چگونه پول به دست آورند و به همین دلیل تصمیم می‌گیرند کارمند دولت شوند. اگر آنها می‌دانستند چگونه پول در بیاورند احتمالاً به جای اینکه کارمند دولت شوند تاجر می‌شدند. از آنجا که کارکنان دولت نمی‌دانند چگونه پول در بیاورند اما عاشق پول خرج کردن هستند، وقت زیادی را صرف کشف راه‌های هرچه بیشتر و خلاقانه تری برای گرفتن پول ما از طریق مالیات می‌کنند. به عنوان مثال صاحب منصبان اداری آمریکا برنامه مالیاتی هوشمندانه‌ای تحت عنوان حداقل مالیات جایگزین پیاده کردند. این برنامه مالیاتی در سال 1970 ابداع شد. مالیات افزوده برای کارکنانی با درآمد بالا که سالیانه حدود $60,000 یا بیشتر حقوق می‌گیرند روشی هوشمندانه است برای اینکه از فردی بابت یک درآمد 2 بار مالیات بگیرند. مسئله این است که $60,000 در سال 1970 پول خیلی زیادی بود، اما امروزه این رقم به ندرت درآمد بالایی محسوب می شود. بسیاری از ثروتمندان این مالیات را نمی دهند. فقط کارکنانی که حقوق بالا دارند موظف به پرداخت این مالیات هستند. همونطور که می دانید ما همکنون مالیات هایی تحت عنوان مالیات بر درآمد، سرمایه گذاری، خانه، اتومبیل، بنزین، مسافرت، پوشاک، خوراک، سیگار، کسب و کار، تحصیلات، مجوزها، گواهینامه‌ها، وفات و غیره پرداخت می‌کنیم. ما مالیات روی مالیات می‌دهیم. روی مالیات‌های مالیات می‌دهیم که حتی ماهیتشان را نمی‌دانیم. این مالیات‌ها تحت عنوان خدمات رسانی به جامعه به ما تحمیل می‌شوند و برخی از آنها چنین نقشی هم دارند، اما مشکلات جامعه فقط بزرگتر می‌شوند چون صاحب منصبان اداری نمی‌دانند چگونه مشکلات را حل کنند. در نتیجه نمی‌دانند چگونه پول در بیاورند. آنها فقط می‌دانند چگونه پولها را بر روی مشکلات پرتاب کنند. وقتی پول بیشتر مشکلی را حل نمی کند، مالیات‌های جدیدی با عناوین هوشمندانه وضع می کنند. از آنجا که مشکلات فقط بزرگتر می شوند، درصدهای مالیاتی که می پردازیم فقط بیشتر می شوند. درست همانطور که بهره مرکب ما را ثروتمندتر می کنند، مالیات‌های مرکب ما را فقیرتر می کنند. این یکی از دلایل مهم بودن ضریب هوش مالی شماره 2 است. اگر تمام پولی که به دست می آورید به دست شکارچیان مالی بیفتد، نمی توانید ثروتمند شوید. مالیات ها مهم هستند. پیش از ادامه باید بگویم من مخالف دولت یا پرداخت مالیات نیستم. پدر پولدار می گفت مالیات ها هزینه
زندگی در جامعه مدنی هستند و به من و پسرش می گفت مخارج مدارس و معلمان، نیروی آتش‌نشانی و پلیس، نظام قضایی، ارتش، جاده ها، فرودگاه ها، امنیت غذا و عملکرد کلی کار دولت از محل مالیات ها تامین می شوند. مشکل پدر پولدار با مالیات ها این بود که صاحب منصبان دولتی خیلی به ندرت به حل مشکلاتی که با آنها مواجه می شدند همت می گماردند. به این معنا که مجبور بودند مالیات ها را همواره افزایش دهند. یک صاحب منصب اداری اغلب به جای حل مشکل کمیته ای را فرا می‌خواند تا به بررسی مشکل مذکور بپردازد و این بدان معناست که هیچ اقدامی صورت نخواهد گرفت. پدر پولدار که می‌دانست ما همواره باید مالیات بیشتری پرداخت کنیم چنین فلسفه‌ای داشت: شغل یک صاحب منصب اداری این است که دستهایش را عمیق‌تر در جیب شما فرو کند، البته به شکل قانونی، و شما باید کاری کنید که به شکل قانونی مالیات هرچه کمتری بدهید. متاسفانه اغلب اوقات کسانی که کمترین درآمد را دارند همان کسانی هستند که بالاترین درصد مالیات را پرداخت می‌کنند. طی یکی از گردهمایی‌های اخیر وارن بافت مجبور شد در خصوص نظام مالیاتی ایالات متحده چنین بگوید: ما 400 نفری که اینجا حضور داریم نسبت به میزبانان یا کسانی که خانه‌هایمان را تمیز می‌کنند بخش کمتری از درآمد خود را بابت مالیات می‌پردازیم. اگر شما در زمره آن 1% از خوشبخت‌ترین افراد جامعه بشری هستید، این دین به گردنتان است که به حال آن 99% دیگر افراد جامعه بشری فکری بکنید. کدام حزب سیاسی بهتر است؟ درست همانطور که می‌دانید من نه جمهوری خواه هستم نه دموکرات، نه محافظه کار نه لیبرال، نه سوسیالیست و نه طرفدار نظام سرمایه داری. وقتی از من میپرسند به سادگی جواب میدهم که به نوعی جزئی از همه آنها هستم. به عنوان مثال در جایگاه یک سرمایه‌دار میخواهم پول خیلی زیادی به دست آورم و تا جایی که ممکن است مالیات کمتری بدهم. به عنوان یک سوسیالیست در قالب کمک‌هایی که میتواند از مالیات کسر شود به خیریه ها کمک می کنم و برای امور ارزشمند هزینه می کنم و می خواهم مبالغی که بابت مالیات می پردازم صرف ایجاد جامعه‌ای بهتر و رسیدگی به وضعیت کسانی شود که واقعا قادر به مراقبت از خودشان نیستند. بسیاری از مردم بر این باورند که در زمینه پول جمهوری خواهان بهتر از دموکرات ها عمل می کنند. حقایق مؤید باور آنها نیست. جمهوری خواهان میگویند دموکرات ها از مردم مالیات میگیرند و خرج میکنند. از سوی دیگر جمهوری خواهان از مردم قرض میگیرند و خرج میکنند. برآیند عملکرد هر دو حزب افزایش وام ملی بلند مدت است که عودت آن در قالب مالیات‌های بیشتر به نسل‌های آتی واگذار می‌شود. این یکی از علائم ضریب هوش مالی پایین است. این رؤسای جمهوری دموکرات یعنی روزولت و جانسون بودند که در دوران ریاست جمهوری خود به نظام تأمین اجتماعی و بیمه پزشکی سالمندان، دو مورد از گرانبهاترین و به طور بالقوه خطرناکترین طرح‌های اجتماعی در تاریخ جهان اعتبار بخشیدند. آمریکا در دوران تصدی رئیس جمهور جمهوری خواه خود آیزنهاور بزرگترین ملت وام دهنده بود. ما ملتی ثروتمند بودیم، اما زمانی که رئیس جمهور جمهوری خواه ریچارد نیکسون تصدی این امر را به عهده گرفت، قوانین پول تغییر کردند و ثروت ایالات متحده کم کم دستخوش تغییر شد. در سال 1971 نیکسون به عنوان رئیس جمهور نظام پایه طلا را لغو کرد و به این ترتیب دلار از پول به یک ارز تبدیل گشت. نیکسون به دولت ایالات متحده اجازه داد تا حد لازم برای حل مشکلات پولی ما اسکناس چاپ کند، درست مثل اینکه
فردی چک‌هایی بنویسد بدون اینکه پولی در بانک داشته باشد. اگر کاری را که دولت در آن زمان انجام داد ما انجام داده بودیم، پشت میله‌های زندان بودیم. یکی از علل افزایش شکاف بین ثروتمندان و هر کس دیگر این است که اغلب مردم همچنان در چارچوب قوانین قدیم پول، یعنی قوانین نظام سرمایه‌داری قدیم کار می‌کنند. پس از سال 1971 قوانین جدید پول ظهور کردند. ثروتمندان ثروتمند شدند و فقرا و طبقه متوسط سخت‌تر کار کردند تا قربانی این وضعیت نشوند. در سال 1980 ریگان رئیس جمهور جمهوری‌خواه اقتصاد مبتنی بر تولید را ترویج داد که دیدگاهی بر پایه پیشگویی‌های غیر کارشناسانه بود. نگرش‌های اقتصادی جدیدی که ریگان، هنرپیشه و سخنوری بزرگ نه اقتصاددان ترویج میداد، بر اساس این خیال واهی بود که می توانیم مالیات‌ها را کاهش دهیم و صورت حساب‌های دولت را از طریق وام گرفتن پرداخت نماییم. درست مثل وقتی که با استفاده از کارت‌های اعتباری صورت حساب‌هایمان را پرداخت می‌کنیم. در اواسط دهه 1980 وقتی توماس گیلمور که بعداً یکی از اعضای هیئت مشاوران اقتصادی رئیس جمهور ریگان شد، دریافت که ایالات متحده به نوعی بحران در پرداخت وام نزدیک می شود. گفت نگران نباشید، ما می توانیم با کمک رسانه‌ها مطالباتمان را از وام گیرندگان وصول نماییم. می توانید مرا دیوانه خطاب کنید، اما نام این کار معمولاً تقلب است. بنا به تغییری که در سال 1971 در ماهیت پولی ما رخ داد و به علت اقتصاد مبتنی بر تولید ریگان، وام ملی ایالات متحده به حد انفجار رسید. در پایان دوران تصدی ریگان، بدهی دولت فدرال 2.6 تریلیون دلار بود. معاون ریگان جورج بوش پدر که می‌دانست بدهی ملی به علت نبود درآمد حاصل از کاهش مالیات که به دستور ریگان صورت گرفته بود در حال انفجار بود، در دوران انتخابات ریاست جمهوری به مردم گفت قول می‌دهم هیچ مالیات جدیدی وضع نشود. پس از اینکه به ریاست جمهوری منصوب شد، مالیات‌ها را افزایش داد و لذا برای دوره دوم انتخاب نشد. سپس رئیس جمهور کلینتون از حزب دموکرات به مقام ریاست جمهوری برگزیده شد. پس از اینکه آن رسوایی اخلاقی را به بار آورد، در حالی که دفتر ریاست جمهوری را ترک گفت که بودجه را به تعادل رسانده بود و بدهی ملی را افزایش نداده بود، البته همانطور که درباره زندگی خصوصی خود دروغ می‌گفت، درباره توازن بودجه نیز دروغ گفته بود. او توانسته بود با حساب کردن دلارهای مالیاتی به عنوان درآمد تامین اجتماعی و بیمه پزشکی سالمندان به بودجه توازن بدهد. او به جای اینکه این پول را به وجوه امانی تامین اجتماعی منتقل کند، آن را خرج کرده بود. مثل این بود که از صندوق دانشکده دخترش پول بگیرد و با آن برای معشوقش لباس جدید بخرد. اما کلینتون در دوران تصدی خود حقیقتی را برملا کرد. او اقرار کرد چیزی به نام وجوه امانی تامین اجتماعی وجود نداشته است. در دوران ریاست جمهوری کلینتون، بیمه پزشکی سالمندان در وضعیت قرمز به سر می برد، به این معنا که بیش از آن که پول وارد آن شود، پول از آن خارج می شد. به زودی تامین اجتماعی نیز در مخمسه مشابه قرار خواهد گرفت، زیرا 78 میلیون نفر از نسل پرزاد و ولد در سال 2008 بازنشسته می شوند. سپس جورج بوش پسر به ریاست جمهوری رسید. او پس از یکپارچه کردن جهان به دنبال واقعه 11 سپتامبر با استفاده از محبوبیت خود با ادعاهای بی‌اساس برای جنگ با عراق پول هزینه کرد. امروز او یکی از منفورترین رؤسای جمهوری
ایالات متحده در تاریخ است. این جنگ نه تنها یک فاجعه بود، بلکه بانک فدرال رزرو نرخ‌های بهره را کاهش داد و تحت نظارت خود سیل پول کم پشتوانه را به جهان سرازیر ساخت. جورج بوش پس از تنها 5 سال ریاست جمهوری بیش از مجموع رؤسای جمهوری ایالات متحده تا آن زمان پول قرض کرد. بحران وام بی پشتوانه امروز ثمره سیاست‌های اقتصادی اوست. منظور از بیان تمام مطالب فوق این است که بگوییم مهم نیست کدام حزب به ریاست جمهوری میرسد. اگر دموکرات ها سر کار بیایند احتمالاً مالیات میگیرند و خرج میکنند. اگر جمهوری خواهان به قدرت برسند احتمالاً قرض میگیرند و خرج میکنند. در هر دو حالت نتیجه اصلی یکی است: وام بیشتر، مشکلات مالی عظیمتر و مالیات های بیشتر. بودجه هایی که با سرکیسه کردن هرچه بیشتر شما تأمین می شوند. شما طرفدار نظام سرمایه‌داری هستید یا نظام سوسیالیستی؟ سالها پیش لطیفه‌ای شنیده بودم که تفاوت بین فردی سوسیالیست و فردی طرفدار نظام سرمایه‌داری را شرح می‌داد. روزی یک سوسیالیست در خانه کشاورزی را به صدا درآورد و از او خواست به حزب سوسیالیست محلی ملحق شود. کشاورز که نمی‌دانست سوسیالیست چیست، از او خواست با یک مثال رفتار سوسیالیستی را شرح دهد. سوسیالیست گفت اگر شما یک گاو داشته باشید، هر کسی در این روستا می‌تواند مقداری از شیر گاوتان را داشته باشد. سوسیالیست به معنای سهیم کردن همگان در ثروت است. کشاورز گفت خب به نظر می‌رسد. سوسیالیست گفت و اگر شما یک گوسفند داشته باشید، هر کسی میتواند در پشم آن سهیم باشد. کشاورز گفت خیلی عالی است. سوسیالیست خوب به نظر میرسد. سوسیالیست که فکر میکرد کشاورز به سوسیالیسم علاقه‌مند شده است گفت عالی است و اگر شما یک مرغ داشته باشید، همه در تخم مرغ‌هایش سهیم هستند. در این هنگام کشاورز با عصبانیت فریاد زد چی؟ این وحشتناک است. برو بیرون و ایده های سوسیالیستیت را هم با خودت ببر. سوسیالیست تته کنان گفت اما نمیفهمم. شما از اینکه شیر و پشم را با همه سهیم شوید خوشحال بودید. چرا به سهیم کردن همگان در تخم مرغ‌ها معترض هستید؟ کشاورز قرولند کنان گفت چون من نه گاو دارم نه گوسفند، اما یک مرغ دارم و به همین دلیل است که ضریب هوش مالی شماره 2 تا این حد اهمیت دارد. هر کسی قبول دارد که ما باید ثروت را با بقیه سهیم شویم، البته مادام که ثروت شما باشد نه ثروت خودش. درآمد خود را با دقت انتخاب کنید. بنا به مطالبی که در فصل‌های پیشین خواندید، همکنون می‌دانید که درآمد 3 نوع مختلف دارد: درآمد حاصل از کار، درآمد حاصل از سرمایه گذاری در سهام و درآمد بی‌نیاز از کار. شناخت تفاوت بین آنها مهم است، به ویژه وقتی قرار باشد از پولتان در مقابل صاحب منصبان اداری محافظت کنید. کار کردن برای درآمد حاصل از کار به شما این امکان را نمی دهد که در مقابل مالیات‌های یغماگر حفاظت زیادی از آن به عمل آورید. در آمریکا حتی کسانی که حقوق پایین میگیرند درصد بالایی از حقوقشان را در قالب مالیات پرداخت میکنند. کارگران تقریبا 15% مالیات برای تامین اجتماعی میدهند. همچنین به دولت فدرال، ایالت و اداره مالیات‌های محلی نیز مالیات پرداخت می‌کنند. اکنون می‌توانم بشنوم که برخی از افراد می‌گویند مالیات تأمین اجتماعی 15% نیست. آنها فکر می‌کنند رقم این مالیات بیشتر به 7.4% نزدیک است و این کارفرمای شماست که 7.4% دیگر را می‌پردازد. شاید این امر حقیقت داشته باشد، اما نگرش من به این 15% مرکب
این است که این رقم پول من است. اگر کارفرمای من آن را به دولت پرداخت نکرده است، باید آن را به من پرداخت نماید. همین امر در خصوص کارمندانی که فکر می‌کنند کارفرمایشان پول طرح سرمایه گذاری کارکنان برای بازنشستگی آنها را می‌دهد نیز صدق می‌کنند. پولی که کارفرمای شما نزد یک بانکدار سرمایه گذاری به امانت گذاشته است نیز پول شماست. من شخصاً نمی‌خواهم دولت به امور مربوط به امنیت مالی من در آینده رسیدگی نماید. دولت وظیفه خطیری به عهده دارد. من ترجیح می دهم خودم از پولم مراقبت کنم. دولت هوش مالی زیادی ندارد. دولت صرفاً پولهایی را که از مردم می گیرد خرج می کند. قدرت ها می دانند که اغلب مردم فاقد دانش مالی هستند. پس چرا خودشان و دوستانشان را با پولهای شما ثروتمند نکنند؟ 2. بانکداران. بانک ها برای محافظت از پول مردم در مقابل راهزنان تأسیس شدند، اما اگر بفهمید بانکدار شما خود یک راهزن است چه می کنید؟ نیازی نیست یک بانکدار دستش را در جیب شما ببرد. شما با دستهای خودتان پولتان را از جیبتان بیرون می آورید و تحویل او می دهید. اما چه می کنید؟ اگر بفهمید همین افرادی که با اطمینان کامل پولتان را به دستشان می سپارید بیش از آنچه بدانید روی پولتان سود می برند و البته این کار را به صورت قانونی انجام می دهند. فرماندار نیویورک زمانی که دادستان نیویورک بود، شماری از مؤسسات بانکی سرمایه گذاری و شرکت‌های عظیم صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری را مورد تحقیق و تفحص قرار داده بود و دریافته بود که مرتکب چندین اقدام غیرقانونی شده اند. همان افرادی که مردم با اطمینان پولشان را نزد آنها به امانت می سپردند، کمی بیش از آنچه باید از کار خود سود می بردند. این شرکت‌های مجرم در مقابل دلارهایی که برداشته بودند مقداری جزئی جریمه شدند، در عین حال که مقدار جزئی جریمه های آنها ناراحت کننده است. آنچه بیشتر آزاردهنده است این است که این بانکداران همچنان به کسب و کار خود مشغولند. مشکل اینجاست که تحقیق و تفحص الیوت فقط به مؤسسات بانکداری سرمایه گذاری نیویورک سیتی محدود می شد. مسئله بانکدارانی که از مشتریان از همه جا بیخبر خود سوء استفاده می کنند مشکلی جهانی است. هرچه شرکت‌های بیشتری دست حمایت خود را از زندگی و آتیه کارگران برمی‌دارند، کارگران بیشتری مجبور می‌شوند برای بازنشستگی خود پول پس‌انداز کنند. کارگران پولی ندارند که همچون صاحبان کسب و کار از خدمات مالی حرفه‌ای استفاده کنند. این وضعیت موجب می شود منبع پول بیزبان به لحاظ مالی رشد کند و به صورت یک بالون هوای داغ درآید، به گونه‌ای که بانکداران و کسانی که به کارگران خدمات مالی عرضه می کنند پولدارتر و پولدارتر شوند. امروز صندوق‌های بازنشستگی کارگران سوخت یک انفجار اقتصادی عظیم را تأمین می‌کنند. صندوق‌های بازنشستگی اقیانوسی از پول هستند که در تاریخ جهان بی سابقه بودند که البته توسط بانکداران محافظت می‌شوند، نه شما. تحقیق و تفحص آغاز می شود. در سال 2007 کنگره ایالات متحده تحقیق و تفحص در خصوص برنامه بازنشستگی کنونی به نام K401 و صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری را که تحت نظارت بانکدارانی که با اطمینان پول خود را به آنها می سپاریم قرار داشت آغاز کرد. مطلب زیر برگزیده است از مقاله‌ای که در تاریخ 14 مارس 2007 در وال استریت ژورنال به چاپ رسید تحت عنوان الیورلیز. برنامه بازنشستگی K401 برای شما چه هزینه‌ای دارد؟
در برنامه‌های بازنشستگی نیازی نیست معلوم شود چه تعداد از افراد در هزینه‌ها سهیم هستند. هزینه‌هایی که می‌توانند خیلی زیاد باشند، از جمله هزینه‌های مربوط به حسابرسی‌های مستقل، ثبت و نگهداری حساب‌ها، خدمات مشاوره، همچنین خطوط کمکی و البته هزینه ابتدایی اداره کردن صندوق‌ها در یک برنامه بازنشستگی. تنش فزاینده پیرامون هزینه‌های برنامه بازنشستگی کا 401 قانونگذاران دولت فدرال را بران داشت تا هفته گذشته به تحقیق در خصوص این موضوع بپردازند که آیا اعلام هزینه‌ها به شکل نادرست موجود می‌شود. کارکنان به راحتی نتوانند متوجه شوند که این برنامه به نفعشان است یا نه. مشکل این هزینه‌ها این است که حتی کارفرمای شما نمی‌تواند از آنها سر در بیاورد. در حقیقت کارفرمای شما حتی از برخی از آنها بی اطلاع است، چون ناپیدا هستند. به این ترتیب چگونه می‌توان انتظار داشت که شما از این هزینه‌ها مطلع باشید و یا آنها را درک کنید؟ در ادامه این مقاله آمده است اکنون برخی از کارفرماها سعی دارند با استخدام مشاوران بیرونی از درآمدها سر در بیاورند. یکی از موارد شایان توجه عبارت است از هزینه‌های بالا، پیچیدگی و تضادهای احتمالی هنگام توافق بر سر محاسبه و تقسیم سود. اینها شامل هزینه‌هایی هستند که یک شرکت سرمایه‌گذاری بابت خدمات حسابرسی به یک شرکت بیمه بازنشستگی می‌پردازد. این هزینه‌ها اغلب در مخارج سرمایه‌گذاری‌های پیشنهادی در این برنامه‌ها لحاظ می‌شوند و به افزایش هزینه برنامه‌ریزی شرکا منجر می‌گردند. با خواندن مقاله فوق معلوم می شود چقدر برای تأمین کنندگان وجوه صندوق بازنشستگی یعنی بانکداران راحت است که با پول شما ثروتمند شوند. همانطور که قبلا اشاره کردیم فلسفه وجودی بانک ها حفاظت از پول شماست. اکنون آنها کار می کنند تا این پول را از شما بگیرند. بخش غم‌انگیز این وضعیت این است که ما این کار را برایشان خیلی ساده می کنیم. حالا دیگر حتی لازم نیست شخصاً به بانک برویم. در حقیقت حتی ممکن است بابت این کار از شما هزینه هم دریافت کنند. در عوض پول مستقیما از حقوق شما کسر می شود قبل از اینکه حتی به دست شما برسد. دیگر لازم نیست بانکداران پول را از جیبمان بردارند، زیرا این پول حتی به جیب‌هایمان هم نمی رسد. تراشیدن سکه ها. در دوران امپراتوری روم بسیاری از امپراتورها با سکه های خود بازی می کردند. بعضی از آنها سکه ها را می تراشیدند و از لبه آنها کمی طلا و نقره بر می داشتند. به همین دلیل است که امروزه روی لبه سکه ها شیارهایی وجود دارد. این شیارها از تراشیده شدن سکه ها محافظت می کنند. وقتی امپراتورها دیگر نتوانستند لبه سکه ها را بتراشند، به خزانه‌داری ها دستور دادند طلا و نقره را با فلزات پایه ارزانتری ترکیب نمایند. دولت ایالات متحده نیز در دهه 1960 با سکه های خود همین کار را کرد. ناگهان سکه های نقره ناپدید شدند و جای خود را به سکه های جعلی دادند. سپس در سال 1971 دلار ایالات متحده به پول کم پشتوانه تبدیل شد، زیرا پایه طلا به طور کامل از آن حذف گردید. بانک ها در اشکال بسیاری بزرگترین شکارچیان مالی هستند. آنها هر روز با چاپ کردن هرچه بیشتر پول کم پشتوانه ثروت پسنداز کنندگان را به یغما میبرند. به عنوان مثال قوانین بانکداران به آنها اجازه میدهد پسنداز شما را بردارند و درصد اندکی از آن را به عنوان سود به شما بدهند. به این ترتیب در ازای هر $1 که پسنداز می کنید
بانک اجازه دارد حداقل $20 بیشتر وام بدهد و بابت آن سود بالاتری دریافت نماید. به عنوان مثال شما $1 سپرده می‌گذارید و بانک بابت آن سالیانه 5% به شما سود می‌دهد. بانک این اجازه را دارد که همزمان $20 وام بدهد و بابت این که شما از کارت اعتباری خود استفاده می‌کنید 20% از شما سود بگیرد. بانک 5% بابت $1 سود می‌دهد و بابت $20 20% سود دریافت می‌کنند. بانک‌ها به همین طریق ثروتمند می‌شوند، کاری که اگر من یا شما انجام دهیم ممکن است به زندان بیفتیم. این عمل ربا نام دارد. به علاوه این کار موجب تورم می شود چون بانک های ما با پول بازی می کنند. شکاف بین ثروتمندان و فقرا وسیع‌تر می شود. امروزه پسنداز کنندگان بازنده هستند و بانکدارها برنده. در چارچوب قوانین جدید پول ما باید بدانیم چگونه برای به دست آوردن دارایی ها قرض کنیم، چون دیگر پول پسنداز نمی کنیم. به عبارت دیگر در نظام سرمایه‌داری جدید وامگیرندگان برنده هستند، نه آنهایی که در حسابهای بانکی پول پسنداز می کنند. 3. کارگزاران یا دلالان. کارگزار واژه دیگری است برای فروشنده. در دنیای پول عرصه‌هایی از قبیل سهام، اوراق قرضه، املاک، رهن‌ها، بیمه، کسب و کارها و غیره به دست کارگزاران اداره می شود. یکی از مشکلات امروز این است که اغلب مردم مشاوره مالی خود را از فروشندگان می گیرند، نه از ثروتمندان. چنانچه با کارگزار ثروتمندی روبرو شدید، باید از او بپرسید آیا ثروت او حاصل توانایی وی در فروش یا امور مالی بوده است؟ یک بار وارون بافت گفت وال استریت جایی است که افرادی با اتومبیل‌های رویز رویز وارد آن می‌شوند تا از کسانی که با مترو آمد و شد می‌کنند مشاوره مالی بگیرند. پدر پولدار می گفت آنها به این علت کارگزار شما می شوند که خودشان از شما ورشکسته ترند. کارگزاران خوب، کارگزاران فقیر. یکی از مشکلات نداشتن پول زیاد این است که کارگزاران شایسته‌ای که در کار خود مهارت دارند اغلب برای شما وقت ندارند. آنها مشغول کار کردن با مشتریان ثروتمند خود هستند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر.